سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. شما دارید رود رو تماشا میکنید. ازتون خیلی خیلی ممنونم. این قسمت 14 روده و در واقع دومین قسمتیه که ما داریم در مورد موضوع شرم صحبت میکنیم. اینو بگم که اگر قسمت قبلی رو یعنی اپیزود 13 رو ندیدید که اسمش هست تقصیرتون نبود بخش اول، حتما اون رو باید ببینید. یه چند روزی من توصیه میکنم فاصله بندازید، بذارید یه هفته ایده ها و مفاهیم اون قسمت تو ذهنتون تو وجودتون بچرخه و بعد بیاید سراغ این قسمت رو در واقع اینا رو با این ترتیب ببینید. موضوعی که در واقع تو قسمت قبل راجبش حرف زدیم 2 تا قسمت اصلی داشت که مرور خیلی سریع بکنم. یه قسمتش در مورد چهره‌های مختلف شرم صحبت کردیم. در مورد این حرف زدیم که شرم احساس فریبکاریه، یعنی خودش رو به شکل‌های مختلفی در میاره. یعنی به صورت مطلقاً خود شرم خیلی بعیده تجربهش کنیم، لباس‌های مختلفی میپوشه، احساس فریبکاریه. و گفتیم این لباس‌های مختلف، این نقاب‌های مختلفی که شرم به صورتش میزنه احتمالاً چیاست که در واقع ما مثلا یه رفتاری رو از خودمون داریم میبینیم، اما وقتی ریشه‌ش رو پیگیری میکنیم میرسیم به تجربه شرم. در مورد این صحبت کردیم، در مورد این حرف زدیم که دلیل ایجاد شرم یعنی ریشه خود شرم سوء استفاده است و سوء استفاده 3 جور هست: سوء استفاده جنسی، سوء استفاده هیجانی و سوء استفاده جسمی یا بدنی که مثالهای مختلفی راجبش زدیم. و اینم بگم که حالا تو قسمت قبلی گفتم که ما با کمک یک کتاب داریم این مسیر رو طی می‌کنیم. کتابی که خانم بورلی انگل نوشته که یه شرم پژوه، تجربه بالینی، تجربه آکادمیک و تجربه زیسته داره راجع به موضوع شرم. مترجمانش به فارسی خانم سروه ویسی و خانم خدیجه نادری زادن و نشر خوب ارجمند هم این کتاب خیلی خوب رو چاپ کرده. یعنی با این کتابی که ما داریم سفر می‌کنیم. تو این قسمت می‌خوایم بحث رو از اینجا ادامه بدیم که شرم وقتی در کودکی یا توی یه دوره‌ای، توی حادثه یا توی یه فرایندی توسط کودک تجربه میشه، چه احساساتی رو کودک تو اون فرایند یا تو اون لحظه تجربه کرده. یعنی نویسنده میخواد دست ما رو بگیره و ببره به کودکیمون و ما رو مواجه کنه با آن چیزی که تو اون دوران تجربه کردیم. شاید امروز خودمون رو بی‌حس کردیم، شاید سعی کردیم اون تجربه ها رو چون دردناک بوده، پیچیده بوده یا ممنوع بوده از خودمون پنهان کنیم، تجربهش نکنیم. اما نکته اینه که نویسنده میگه برای اینکه خودمون رو ملاقات کنیم باید یه بار دیگه به قلب اون احساسات بریم، به آنچه که بر ما گذشته باید برگردیم و اون احساسات رو دوباره ببینیم که چی بوده، ریشه هاش چی بوده. نویسنده میگه شرم واکنش طبیعی به سوء استفاده است و یه چیزی که در واقع اونجا یه احساس رایجی که کودکان تو اون لحظه، تو اون فرایند سوء استفاده تجربه میکنن احساس حقارته. احساس حقارت یعنی احساس مورد تهاجم قرار گرفتن و احساس این که کودک فکر میکنه حقش بوده که مورد تهاجم قرار بگیره. بذارید یه مثالی که یه ذره کمتر بهش پرداخته شده رو تو این در واقع موضوع با هم دیگه بازش کنیم. یه چیزی که میشه در این موضوع بهش پرداخت مسئله فقره. مثلا وقتی برای دهه‌ها توی جامعه اوضاع اقتصادی آدم‌ها علی‌رغم تلاشی که میکنن خوب نیست، چون ساختارها خوب کار نمیکنن، چون اون جامعه در واقع جامعه نیست که جامعه بارور یا از نظر اقتصادی دچار وضعیت خوبی باشه، برای همین نسل‌های متمادی ممکنه مسئله فقر رو تجربه کنن که آسیب‌های خیلی خیلی مختلفی داره. ولی یکی از آسیب‌هایی که کمتر در موردش گفته شده، یه جورای آنتولد استوریه، مسئله فقر و مسئله شرمه که تو خود جامعه ما بسیار فراگیر در واقع تجربه شده. بذارید ساده بگم، میخوام بگم که شما فکر کنید کودکی در یه خانواده‌ای در واقع داره بزرگ میشه که به دلایل مختلف از نظر اقتصادی اوضاع خوبی نداره و این کودک همجور که میبینید تو این تصویر بیگناه ترین شخصیت تو این وضعیت اقتصادیه. یعنی اون هیچ گناهی، هیچ تقصیری در مورد این در واقع شرایط بد اقتصادی، این فقر نداره.
اما تجربه زیستش با این فقر چیه؟ یه جورایی احساس حقارته. یعنی یه جورایی اینه که باید کیستی یا هویت خودش رو از دیگران پنهان کنه. انگار این فقر یه جور آلودگیه، انگار این فقر یه جورایی تقصیر خودشه و انگار این فقر یه جورایی یه چیزیه که باید با همه وجود تلاش کنه پنهانش کنه برای اینکه از نظر دیگران در واقع مورد تایید قرار بگیره، چیزی که هیچ تقصیری در رخدادش نداره. مثلا کیستی یک کودک رو چی میسازه؟ پدر یا مادرش میسازه. درسته؟ کودک ممکنه سعی کنه پدر یا مادرش رو پنهان کنه از دیگران و ببینید چقدر برای کودک این دردناکه که بخواد ریشه های هویتش رو، اون چیزی که سرچشمه های هویت و کیستیش هست رو مثل یه بیماری، مثل یه آلودگی از دیگران پنهان کنه. دوباره کیستی کودک رو چی میسازه؟ به این فکر کنیم. تجربه های روزمرهش، اونچنان که وقتی از مدرسه برمیگرده عصر تا روز بعدش رو میسازه. و شما فکر کنید یک کودک مجبوره که داستانهای خیالی یا داستانهای دروغ بسازه، یعنی چیزهایی رو تعریف کنه که هرگز رخ نداده، چیزهایی رو نتونه بگه که واقعا داره تو روزمره تجربه میکنه و شاید از نظرش ارزشمنده ولی مجبور پنهان کنه، مجبور نقاب بزنه، مجبور پشت یه هویت یا یه کیستی دروغ خودشو قایم کنه. و ببینید این چقدر دردناکه. کودکی رو در واقع تصور کنید که وقتی همه مثلا از تجربه سفرشون دارن تعریف میکنن، او ساکت ترین عضو جمعه و او اگر هم در واقع میخواد چیزی تعریف کنه که تابستان خود را چگونه گذرانده، احتمالاً دست به دامن انواع داستانها میشه برای اینکه آنچنان که واقعاً گذرونده رو بخواد پنهان کنه. ببینید چه تجربه دردناکی رو این کودک داره از سر میگذرونه. میخوام بگم در واقع ممکنه وقتی الان به کودکی نگاه میکنیم تازه برامون آشکار بشه که چه چیزی رو از سر گذروندیم بدون اینکه حس کنیم که چقدر دردناک بوده. و مگه دردناکتر از این وجود داره که یک کودک بخواد هویت یا کیستیشو از دیگران و حتی کم کم از خودش قایم کنه و پنهان کنه؟ پس یه احساس حقارته که حالا با این مثال فقر من تلاش کردم یه ذره بازش کنم. یه احساس دیگه که بیشتر توی سوء استفاده های جسمی یا جنسی کودک تجربه میکنه و البته به صورت هیجانی هم تو جامعه ما وجود داشته، احساس آلوده بودنه. احساس آلوده بودن یعنی بعد از این سوء استفاده ها کودک نسبت به بدنش، نسبت به میدونید جسمش احساس آلوده بودن میکنه و برای همین انگار تو همه عمرش با این بدن نامهربانه. انگار اون حس آلوده بودن یه جورایی تو وجودش هست و برای همین با بدنش بد رفتار میکنه به دلایل مختلف. و غیر از حالا مسائلی که در مورد سوء استفاده های جنسی یا جسمی وجود داره، در مورد وجه هیجانی قضیه هم این که یه فرهنگ چطور آدم‌ها رو کمک میکنه تو دوران گذار مثل دوران بلوغ با بدنشون رابطه بگیرن و بدنشون رو بپذیرن، مسئله خیلی مهمیه. چیزی که تو جامعه ما من فکر میکنم به دردناکترین و افتضاحترین شکل ممکن طی شده، مخصوصا برای دختران. برای اینکه دختران در سنین کودکیه که عملاً تغییرات رو تو خودشون میبینن و شما فرهنگی رو تصور کنید که وقتی یه دختر داره تغییرات در واقع جسمیشو تجربه میکنه، او رو مورد شماتت قرار میده به خاطر آن چیزی که به صورت طبیعی داره در وجودش تجربه میکنه. تلاش میکنه او رو پنهان کنه، تلاش میکنه او رو آلوده جلوه بده. و شما تصور کنید که یه دختر یا یک پسر تو این تغییرات به اندازه کافی آسیب پذیر هست و تو اون سن به اندازه کافی آسیب پذیر هست و این انگار تو وجودش این احساس آلوده بودن نهادینه میشه و هر بار تو موقعیت‌های مختلف دوباره به طرز دردناکی تداعی میشه، دوباره پژواک پیدا میکنه تو ذهنش. نویسنده باز در مورد این احساس حرف میزنه که اگه بقیه بفهمن من کی هستم،
من رو طرد میکنن یا تنها میذارن. یعنی در مورد این حرف میزنه که کودک وقتی تجربه سوء استفاده رو از سر میگذرونه، یه چیز دیگه ای که وجود داره این که خودش رو آلوده میدونه و تلاش میکنه خودش رو و کیستی واقعی خودش رو از دیگران پنهان کنه. تو این فرایند دلیل این ماجرا اینه که احساس میکنه اگه بقیه واقعیت وجود او رو بفهمن تنهاش میذارن. و ببینید این همیشه با اون میمونه. چی از این مهمتره که یه آدم خود اصیل و واقعیش رو یه جایی پس بده؟ چی از این دردناکتره که یه آدم خود واقعیش رو بخواد پس بزنه؟ چی از این کدوم آدم از این تنهاتره که بخواد خودش رو حتی ملاقات نکنه؟ و ما انگار تو کودکی این رو یاد میگیریم. به خاطر تجربه شرم یاد میگیریم از خودمون بیزار باشیم و خودمون رو نتونیم زندگی کنیم. نویسنده در کل توضیح میده که آنچه که یک کودک در فرایند سوء استفاده و بعد از اون تجربه میکنه، احساس بی‌پناهی، احساس بی‌ارتباطی، احساس تنهایی و احساس بی‌ارزشیه. مجموعه این احساسات رو با هم داره تجربه میکنه. تو محیط بیرون هیچ منبعی برای التیام نیست، برای اینکه این احساسات رو بتونه به اشتراک بذاره نیست. این احساسات پیچیده تر از اونن که خودش بتونه حلاجیش کنه. به طرز دردناکی تو پستوی روانش باقی میمونه و همه عمر زندگیش رو طلسم میکنه. مثل نفرین میفته تو همه زندگیش مگر جایی که او برگرده به کودکیش و حالا که عضله داره، حالا که ماسل ساخته، حالا که قوی تره، یه بار دیگه با این احساسات مواجه بشه. پس میبینین کاری که در واقع تو این قسمت داره میکنه اینه که ما رو میبره به اون متن کودکی، اون چه که از سر گذروندیم و نتونستیم تو اون لحظه بفهمیم یا توضیحش بدیم یا حسش کنیم، یه بار دیگه به ما در واقع یادآوری میکنه تا ما این بار که قوی تریم اون رو حس کنیم، برای اینکه از در واقع چنگش رها بشیم. نویسنده در مورد این حرف میزنه که شرم حس عمیق بی‌پناهی و بی‌ارزشی درونیه و میگه در کل حتی با زبان بدن هم میشه اینو فهمید. در کل همه اینا باعث میشه که تو میل به پنهان شدن داشته باشی، حتی پنهان شدن از دیدگان خودت. دیدین وقتی مثلا یه آدمی از تجربه شرمش حرف میزنه، میگه میخواستم زمین دهن باز کنه من نباشم، میل به نادیده، میل به نامرئی شدنه. یا دیدین مثلا توصیفش اینه که انگار آب شدم از خجالت، میل به نابود شدنه، میل به نامرئی شدنه. یا مثلا حتی زبان بدن که آدم جمع میشه تو تجربه شرم، یعنی تا جایی که بتونه کوچیک میشه، میخواد فضای کمتری رو اشغال کنه برای اینکه میخواد اصلا دیده نشه. و نکته مهمی که نویسنده میگه اینه که این که تو میخوای دیده نشی فقط در مواجهه با دیگران نیست، تو حتی میخوای توسط خودت دیده نشی. یعنی تو سالهاست خودت هم خودت رو ندیدی. اون تجربه شرم اولین مانعی که ایجاد کرده بین تو و خودته، بنا به دلایلی که تقصیر تو نبوده. یه بار دیگه اون تعریفی که اولش از شرم گفت رو بگیم. نویسنده میگه شرم دروغی است که به تو درباره خودت گفتند و تو این دروغ رو باور کردی. به مثال فقر توجه کنید، به مثال تجربه تجاوز جنسی یا آسیب بدنی و جسمی فکر کنید. همه اینا باعث شده تو دروغی رو راجع به خودت باور کنی که میگه حس عمیق بی‌پناهی و بی‌ارزشی درونیه. خب تو در واقع جلوتر نویسنده یه پرسشنامه طرح میکنه که من میخوام بخونمش. در واقع میگه که با این پرسشنامه بحث رو تا اینجا به نظر من کاملا سازماندهی میکنه و ما رو میبره سراغ اصل اون مشکلی که شاید تو زندگی داریم و نمیدونستیم که داریم. خب یه پرسشنامه از 35 تا سوال داره که این گفتم که خانم بیورلی انگل 35 ساله که در مورد موضوع شرم داره در واقع تحقیق میکنه. یه جورایی شاید ناخودآگاه اینطوریه که 35 سال تجربه راجع به این موضوع به 35 تا پرسش در واقع منجر شده که ما از خودمون بپرسیم و جوابش بله یا خیره.
از این پرسشنامه ها نیست که آخرش بخوایم عددی رو جمع بزنیم یا میانگینی بگیریم. فقط اگه یه قلم کاغذ نزدیکتون باشه و تیک یا ضربدر بزنید یا تو ذهنتون حتی جواب سوال ها رو بدید و آخرش انگار یه حس درونی به آدم میگه که من چقدر این مشکل درم وجود داره، چقدر جدیه و این به نظرم قدم خیلی خیلی مهمیه. پس من تو ادامه این در واقع پرسشنامه رو میخونم. از شما میخوام، ممکنه که براتون سخت باشه در واقع شنیدن هر بند و هر سوال، برای اینکه ما رو داره میبره به قلب رنجمون، ولی با آرامش در واقع میخونم، حسش کنید و منصفانه در واقع باش مواجه شید و جواب بله یا خیر به خودتون بدید و بعد از پایان پرسشنامه دوباره بحث رو ادامه میدیم. پرسشنامه: آیا شما نیز به دلیل سوء استفاده در کودکی به شرم فلج کننده مبتلا شده اید یا نه؟ در واقع این هدف نتیجه اصلی پرسشنامه است. سوال 1: خود را بابت سوء استفاده‌ای که در کودکی تجربه کرده اید سرزنش می‌کنید؟ 2: معتقدید اگر والدین یا سایر بزرگسالان یا فرزندان بزرگتر را مجبور نمی‌کردید از شما سوء استفاده نمی‌کردند؟ 3: معتقدید در کودکی کله شق، سرسخت و خودخواه بوده اید و سزاوار سوء استفاده‌ای که از شما کردند؟ 4: معتقدید خودتان باعث شده اید دوست داشتن شما برای والدین یا دیگران سخت باشد؟ سوال 5: معتقدید والدین یا خانواده را ناامید کرده اید؟ 6: احساس می‌کنید ذات شما دوست داشتنی نیست؟ 7: منتقد درونی دارید که در کارهای اخیرتان به دنبال ایراد می‌گردد؟ 8: کمالگرا هستید؟ 9: معتقدید شایسته خوشحالی، دوست داشته شدن یا موفقیت نیستید؟ 10: به سختی توانسته اید باور کنید که دیگران شما را دوست دارند؟ 11: کسانی را که نسبت به شما رفتار خوبی دارند از خود میرانید؟ 12: میترسید اگر مردم خود واقعیتان را بشناسند ممکن است شما را نپذیرند یا دوستتان نداشته باشند؟ حس میکنید حیله‌گر هستید؟ 13: معتقدید تمام کسانی که رفتارتان را میپسندند یا دوستتان دارند یک جای کارشان میلنگد؟ 14: حس میکنید شکست خورده هستید؟ 15: از خودتان متنفرید؟ 16: فکر میکنید ظاهر و باطنتان زشت است؟ 17: از بدنتان متنفرید؟ 18: معتقدید تنها راه برای اینکه دیگران دوستتان بدارند این است که هر کاری که میخواهند انجام دهید؟ 19: به دنبال تایید دیگران هستید؟ 20: وقتی با دیگران صحبت میکنید بخش‌هایی از خود را پنهان می‌کنید و همیشه مراقبید که آنها را نیازارید یا به احساساتشان صدمه نزنید؟ 21: احساس می‌کنید تنها چیزی که برای ارائه به دیگران دارید جنسیت شماست؟ 22: به الکل، دارو، رابطه جنسی، پورنوگرافی، خرید، قمار یا دزدی یا انواع دیگر اعتیاد معتاد هستید؟ 23: پذیرش این که حرف اشتباهی زده اید یا کار اشتباهی مرتکب شده اید غیر ممکن است؟ 24: در مورد نحوه رفتارتان با دیگران احساس بدی دارید؟ 25: از کارهایی که قادر به انجامش هستید می ترسید؟ 26: از تمایلتان به سوء استفاده از دیگران، کلامی، هیجانی، جسمی یا جنسی می ترسید؟ 27:
تاکنون رابطه یا رابطه هایی داشته اید که در آن از شما سوء استفاده کلامی، هیجانی، جسمی یا جنسی شده باشد؟ 28. در گذشته یا اکنون احساس کرده اید که سزاوار سوء استفاده هستید؟ 29. اگر در رابطه تان مشکلی پیش بیاید همیشه خود را مورد سرزنش قرار می دهید؟ 30. احساس می کنید همیشه شکست می خورید و تلاش شما ارزشی ندارد؟ 31. به شادی ها، روابط یا موفقیت هایتان گند می زنید؟ 32. دست به خود تخریبی می زنید؟ اقدامات خودجرحی مانند رانندگی بی احتیاط، اقدام به خودکشی و غیره؟ 33. نسبت به دیگران احساس حقارت یا خودکمبینی دارید؟ 34. در مورد دستاوردها یا تاریخچه زندگیتان به دیگران دروغ میگویید که در چشم آنها فرد بهتری به نظر برسید؟ و 35. از بدن، سلامتی یا نیازهای هیجانیتان غافل میشوید؟ یعنی درست غذا نمیخورید، به اندازه کافی نمیخوابید، به سلامت پزشکیتان اهمیت نمیدهید؟ و این در واقع 35 تا سوالیه که میپرسه و پایینش هم نوشته امتیازبندی رسمی برای این پرسشنامه وجود ندارد، اما اگر جوابتان به اکثر سوالها مثبت بود مطمئن باشید که به شرم فلج کننده مبتلا هستید. و منم اون پایینش نوشتم که من مجتبی‌ام و من به شرم فلج کننده مبتلا. این پرسشنامه کمک میکنه که در واقع ما پشت رفتارهامون رو ببینیم، کمک میکنه که ما مشکل اصلی رو ببینیم، چیزی که شاید تا این لحظه در واقع نمیدونستیم که مشکل اصلی ماست. من خودم نمیدونستم که این مسئله، این موضوع شرم اینقدر چیزهای مختلف رو تو زندگیم تحت تاثیر قرار داده. یه چیزی که تو این پرسشنامه وجود داره اینه که تو همه این 35 مورد که ممکنه ما بخشیشو داشته باشیم یا بخشیشو نداشته باشیم، چیزی که وجود داره اینه که احساس بی‌ارزش بودن، احساس غیر قابل قبول بودن و احساس دوست داشتنی نبودن و در یک کلام احساس بد بودن رو انگار ما داریم تجربه میکنیم. یه بار دیگه به اون تعریف از شرم فکر کنید. شرم دروغی است که به تو درباره خودت گفتند. شرم دروغی است که به تو درباره خودت گفتند. شرم دروغی است که به تو درباره خودت گفتند و تو این دروغ رو در واقع باورش کردی. یه نکته مهم دیگه اینه که این شرم یه احساسیه که انگار همه احساسات دیگه ما رو تحت تاثیر قرار میده. دیدین تو موردهای مختلف احساس ارزش به خود، احساس شادی، احساس موفقیت، احساس عشق، احساس ارتباط با دیگری، همه اینا انگار زیر سایه این شرم مسموم شده بود و انگار شرم شالوده هویت فرد رو هدف میگیره. انگار شرم شالوده حس فرد از هویت خودش رو میسازه و در واقع نکته مهم اینه که با وجود اینکه این رو بدونیم تازه میتونیم اقدام کنیم برای اینکه در واقع با این شرم مواجه بشیم. دوستان، یه چیزی که نویسنده میگه و برای من خیلی مهم بود و جالب بود اینه که میگه مواجهه با شرم ترسناکه. حتما یه چیزی وجود داره که ما نرفتیم سمتش تا الان، اون تجربه رو نخواستیم که ببینیمش یا حلاجیش کنیم. اما نکته اینه که آن چیزی که در انتظارمونه، اگه احساس خشمه، اگه احساس اندوهه، اگه قراره یه ذره سخت بهمون بگذره، از اون چیزی که الان داریم به صورت پنهان با انکار تجربه میکنیم شدیدتر نیست. خیلی مهمه دیدن واقعیت، کنار گذاشتن انکار، هر چقدر هم که سخت باشد از این وضعیت تحملش سخت‌تر نیست و ما واقعا گاهی هیچ ایده‌ای نداریم که بدنمون و روانمون چه فشار پنهانی رو زیر بار پنهانکاری داره تحمل میکنه. یعنی این شرم همه وجود ما رو و همینجور که دیدیم همه هویت ما رو مسموم کرده
و مهمه که با همه رنجی که داریم بریم خودمون از زندان شرم در واقع آزاد کنیم. نویسنده میگه آدما بعد مواجهه با شرم احساس میکنن چیزی که تعریف میکنن و روایت میکنن اینه که احساس میکنن یه آدم دیگه شدن. ببین چقدر مهمه. احساس میکنن انرژی دوباره به زندگیشون برگشته. احساس میکنن میتونن در ارتباط باشن با زندگی و با جهان. احساس میکنن یه سنگی، یه مانعی از سر راهشون کنار رفته و حالا میتونن وارد دنیا و وارد زندگی بشن. احساس میکنن شور زندگی و انرژی زندگی و شوق زندگی تو حوزه‌های مختلف دوباره به زندگیشون برگشته. احساس میکنن دوباره مزه دارن، طعم دارن، دوباره آدم‌ها رو میتونن ببینن، احساس میکنن میتونن بجنگن برای چیزایی که دوست دارن و احساس میکنن احساس تعلق به خودشون رو دوباره میتونن در واقع تجربه کنن. کل مسیر درمان مداوای مشفقانه است. یعنی با این قرار پیش بریم و نکته اینه که درمان وجود داره. نکته اینه که ما میتونیم به شفا برسیم. تیکه تیکه باید آروم آروم با همدیگه این مسیر رو پیش بریم. اول باید بپذیریم که اگر شرم فلج کننده داریم، شرم فلج کننده داریم. این رو باید بپذیریم و این یه ذره تو این هفته پیش رو شاید برای شما یه سری تکانه‌های حسی ایجاد کنه. شاید گاهی اندوهگین بشین، شاید گاهی به کودکی برین، شاید گاهی والدینتون قضاوت سفت و سخت کنین، شاید گاهی تبرئه‌شون کنین. یه احساسی از همه اینا انگار در شما وجود داره. اجازه بدید همه این احساس‌های متناقض در شما جریان داشته باشه. این بخشی از شفاست. اجازه بدین درد، اجازه بدین همه اینا با هم وجود داشته باشه و کم کم در واقع احساس کردن این چیز به ظاهر تحمل ناپذیر کمک میکنه که ما رها بشیم. یه تمرینی هم داریم، اینو آخرش بگم. ما دوباره چند روز بعد بحث رو ادامه میدیم، میریم سراغ در واقع لایه‌های مختلف شرم و بررسیش میکنیم. تو قسمت اول تمرینمون این بود که فیلمی ببینیم به نام گود ویل هانتینگ که من اسمش رو شاید خوب نگفتم، تو توضیحات همین اپیزود مینویسمش. اگر اون فیلم رو ندیدین ببینین حتما. و یه تمرین دیگه این قسمت اینه که یه فیلم دیگر رو ببینیم و اون فیلم اسمش مشق شب، نوشته ساخته آقای عباس کیارستمیه. مشق شب. این فیلم سال 67 ساخته شده. یه فیلم مستنده که دوربین رو برده توی مدرسه تو اون دوره و یه برش در واقع واقع بینانه از آن چیزی که اونجا جریان داشته به اسم تربیت و آموزش پیش چشم ما میذاره. از این نظر مهمه که ما ببینیم چه اتفاقی افتاده. اگر این فیلم رو دیدید یا حتی گود ویل هانتینگ هم دیدید، یه بار دیگه تو این فرایند ببینید، چون کمک میکنه به سرنخ‌های مهمی برسیم. خیلی خیلی ممنونم که در واقع وقت گذاشتید. میدونم شنیدن این حرفا شاید سخت باشه، ولی این وعده رو میدم که درسته که اولش سخته، ولی ما از این رنج گذر میکنیم و به شفقت میرسیم و بعد به رهایی و بعد به یک آغوش با کودکی که سالهاست فراموشش کردیم. شرم بین ما و اون مانع ایجاد کرده. ما داریم تلاش میکنیم این مانع کنار بره تا ما خودمون رو ببینیم. براتون از صمیم قلبم بهترین آرزوها رو دارم و خیلی زود دوباره برمیگردیم و بحث رو از همینجا ادامه میدیم. خیلی ممنون.